میخوام بهت یاد بدم با زیر 200,000 تومان یه سوئیچ مخفی خفن رو ماشینت نصب کنی، اونم چی کاملا فابریک، بدون اینکه حتی یه تیکه سیم از ماشینت قطع کنی. برو بریم. شما نیاز داری به یه رله قطع کنه 4 پایه، یه سوکت فابریک برق مخصوص ماشینت و یه شاسی ریست دزگیر. ویدیو رو لایکش کن و بریم واسه آموزش نصبش. این آموزش واسه پراید و تیوا و ساینا و کویک مشابه و هیچ فرقی نداره. اولین کاری که می‌کنید 4 تا پیچ 4 سوخاب زیر فرمون داره که بازش می‌کنید. یه سوکت سفید رنگ به پشت سوئیچ وصل شده. اینو درش میارید. ببینید رفقا، این سوکت فابریک برقه که به ماشین سایپایی میخوره. دو تا مزیت داره. یکی این که دیگه لازم نیست با تستر سیم آیجین رو پیدا کنید. خودش سیم آیجین رو با سیم سفید چیده شده براتون مشخص کرده. و دومیش هم این که دیگه سیم کشی ماشینتون آسیب نمیبینه. سوکت فابریک رو به دست سیممون وصل میکنیم. رله قطع کنمون رو میاریم. پایه 85 و 87 رو به هم میتابونیم و وصلش میکنیم به سیم آیجینی که به سمت سیم کشی رفته یا به سمت پایینه. پایه سی رلمون رو وصل میکنیم به سیم آیجینی که به سمت بالا یا به سمت سوئیچ میره. یه دونه سیم میمونه که میشه پایه 86 رله که بهش سیم اضافه میکنید و میزنیدش به بدنه یا همون منفی. خب به این مرحله که رسیدیم، ما یه شاسی ریست داریم که 2 تا سیم داره. فرقی نمیکنه کدومو به کدوم. یه سرشو وصل میکنیم به این سر سیم آیجین، یه سرش هم وصل میکنیم به سر دیگه سیم آیجین. سیمای کلیدو که وصل کردین، سوکت رو وصل می‌کنیم به پشت سوئیچ و در نهایت خروجی کارتون بعد از چسب زدن این شکلی میشه. ببینید روش کارکردش این شکلیه. الان ببینید برق پشت آمپر نمیاد. استارت می‌زنید ماشین روشن نمیشه. تا موقعی که این شاسی رو می‌زنید، استارت می‌زنید، ماشین بلافاصله روشن میشه. حالا 2 تا مزیت داره. یکی اینکه موقعی که ماشین روشنه، اگه دستتون به این شاسی بخوره به هیچ عنوان خاموش نمیشه ماشین. مزیت دومش اینه که وقتی ماشین رو خاموش می‌کنیم دیگه لازم نیست کلید و فشار بدیم که سوئیچ مخفی بیاد روی مدار. سوئیچ مخفی به صورت هوشمند خودش خودکار روی مدار میاد. ببین الان بدون اینکه ما شاسی رو بزنیم ماشین دیگه روشن نمیشه. شاسی رو میزنیم ماشین روشن میشه. و در نهایت هم این کلید رو یه جایی از ماشین با سلیقه خودتون پنهانش کنید تا لذتش رو ببرید. خرج این آموزش فقط واسه شما یه لایک و کامنته. دریغ نکنید ازمون. مخلصیم.